الله الرحمن الرحیم. این تصاویر گوشه‌ای از یک فاجعه دردناک در ولسوالی درقد، قریه حضرت بوستان، ولایت تخار را نشان می‌دهد. جایی که سالها مردم با زحمت، عرق پیشانی و امید به آینده زمین‌های خود را آباد کردند. زمین‌هایی که منبع نان و روزی صدها خانواده بود. اما امروز همه آن امیدها در زیر آب‌های خروشان دریای پنج ناپدید شده است. به گفته باشندگان محل، ده‌ها هزار جریب زمین زراعتی که زیر کشت شالی، لوبیا، ماش و کنجد قرار داشت، در اثر طغیان شدید دریای پنج از بین رفته است. کشاورزان برای آماده سازی این زمین‌ها، خرید تخم، کود، آبیاری و سایر هزینه‌های زراعت، میلیون‌ها افغانی سرمایه گذاری کرده بودند. اما اکنون تنها چیزی که باقی مانده، آب، گلولای و حسرت است. این سیلاب تنها مزارع را نابود نکرده، بلکه خانه‌های مسکونی را نیز تهدید کرده و شماری از خانه‌ها آسیب دیده یا زیر آب رفتند. بسیاری از خانواده‌ها با نگرانی آینده خود را تماشا می‌کنند و نمی‌دانند چگونه خسارت‌های سنگین خود را جبران کنند. باشندگان محل می‌گویند که با وجود گستردگی این خسارات، هنوز رسیدگی مؤثر و فوری به وضعیت آنان صورت نگرفته است. آنان از مسئولان می‌خواهند که هرچه زودتر برای مهار تخریب ساحل دریای پنج، حفاظت از زمین‌های باقی مانده و کمک به خانواده‌های آسیب دیده، اقدام عملی انجام دهند. امروز صدای مردم در قد، صدای کشاورزانی است که حاصل 1 سال تلاش خود را از دست دادند. این مردم تنها خواهان دیده شدن، شنیده شدن و اقدام عملی برای جلوگیری از ادامه این فاجعه هستند. امید است که این صدا به گوش مسئولان و همه کسانی که توان کمک دارند برسد و پیش از آن که خسارت‌ها بیشتر شود، اقدامات لازم برای نجات مردم و زمین‌های زراعتی این منطقه انجام گیرد. این منطقه هر سال میلیون‌ها افغانی و به گفته آنان حدود 60 میلیون افغانی درآمد برای امارت اسلامی افغانستان دارد. اما اکنون که 10,000 هزار جریب زمین زراعتی و خانه‌های مردم در اثر طغیان دریای پنج از بین رفته است، مردم میگویند تاکنون اقدام مؤثر و فوری برای جلوگیری از ادامه این فاجعه و رسیدگی به آسیب دیدگان انجام نشده است. امروز کشاورزان این منطقه تنها یک خواسته دارند، اینکه صدای آنان شنیده شود، از زمین‌های باقی مانده حفاظت گردد و برای جبران خسارت‌های سنگین آنان